است که از نظر عقلی یک امر مسخره‌ای باشد. این کاملا محتمله و احتمال دارد یک روزی کشف بشود و احتمال دارد معنای کلام امام علیه السلام این باشد یا معنای دیگری باشد که ما درک نمی کنیم. اما و هر یک چیزی اگر در کلام ائمه اطهار علیهم السلام آمد، بله اون را اگر ما معنایش را فهمیدیم تصدیق میکنیم، میگیم معنایش اینه. اگر متوجه نشدیم حدیث را تکذیب نمیکنیم، میگیم معنایش درسته اما معنایش را ما متوجه نیستیم. و امام علیه السلام تشریف آوردن معانی را بیان میکنند. لذا دوستان عزیز، به خاطر اینکه یک حدیثی را ما یک حدیثی به ذهن ما نرسید ما او را فوراً تکذیب بکنیم، این شیوه انسان‌های نادانه. در همین احادیث عمریه زیاد آمده و به احادیث سندهای صحیحه آمده که وقتی ماهی تکان میخورد در زمین زلزله به وجود میاد. شبکه‌های عمریه اگر شیعه را میخوان مسخره بکنن